سلام به همه داستان دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام داستان حرمسرای قذافی رو تعریف کنم که از کتابی به همین نام گرفته شده. داستانی مستند از جنایت‌های پنهان معمر قذافی، دیکتاتور لیبی است که در طول 42 سال حکومتش زنان و دختران بسیاری رو قربانی هوسرانی و خشونت‌های خودش کرد. این کتاب اولین بار در سال 2012 منتشر شد و توجه جهانی رو به بخش تاریک از دوران حکومت قذافی جلب کرد. آنیک کوژان، خبرنگار روزنامه لوموند، پس از سقوط حکومت قذافی به لیبی سفر کرد تا با بازماندگان حکومت اون مصاحبه کنه. تو این سفر اون متوجه شد که پشت چهره رسمی و انقلابی قذافی مردی قرار داشت که یک سیستم پیچیده از آدمربایی، تجاوز و سوءاستفاده جنسی رو برای ارضای امیال خودش ایجاد کرده بود. کتاب به دو بخش اصلی داستان ثریا و تجربه بقیه قربانیان تقسیم میشه. بخش اول داستان ثریا. ثریا دختری 15 ساله از یک خانواده لیبیایی بود که هنگام بازدید قذافی از مدرسه اون مورد توجه اون قرار گرفت. ماموران قذافی اون رو به بهانه دیدار با رهبر لیبی دزدیدند و به باب‌العزیزیه محل اقامت قذافی منتقل کردند. ثریا از همون لحظه ورود به کاخ تحت کنترل شدید قرار گرفت و مجبور شد در حرمسرای خصوصی قذافی زندگی کنه. اون نه تنها به طور مداوم مورد تجاوز قذافی قرار می گرفت، بلکه تحت شکنجه‌های روانی و جسمی و وحشتناکی نیز قرار داشت. اون شاهد بود که چگونه دختران و پسران دیگری نیز در این سیستم گرفتار شده بودند. برخی از اونها از دل خانواده‌های محترم و مذهبی بودند و برخی دیگه از مأموران و کارکنان رسمی دولت لیبی انتخاب می شدند. این دختران پس از مدتی یا کشته می شدند یا ناپدید، یا در صورت بارداری مجبور به سقط جنین می شدند. اما در نهایت ثریا بعد از 5 سال اسارت به طرز معجزه‌آسایی موفق شد فرار کنه و داستانش رو برای خبرنگاران تعریف کنه. و اما بخش دوم، سرنوشت دیگر قربانیان. این خبرنگار به سراغ داستان‌های دیگر قربانیان میره و چهره تاریکی از حکومت قذافی رو افشا میکنه. اون نشان میدهد که چگونه قذافی یک شبکه پیچیده برای تأمین دختران و پسران جوان ایجاد کرده بود. قذافی هنگام بازدید از مدارس، دانشگاه‌ها و حتی نشست‌های رسمی زنان و دختران جوان را نشان می‌کرد و مأمورانش وظیفه داشتند اونها رو به باب‌العزیزیه ببرند. برخی از زنان بعد از سوءاستفاده‌های جنسی شکنجه و تحقیر می‌شدند. بسیاری از اونها با بیماری‌های روانی، اعتیاد یا ایدز از کاخ خارج می‌شدند. قذافی یک گارد ویژه از زنان مسلح داشت که بیشتر اونها نیز قربانی سوءاستفاده‌های اون بودند. بسیاری از این زنان از کودکی دزدیده شده و مجبور به کار در خدمت قذافی شده بودند. این کتاب نه تنها یک افشاگری تاریخی است، بلکه نشان دهنده واقعیت تلخ دیکتاتوری‌ها و سوءاستفاده از قدرت در جوامع بسته است. آنیک کوژان با جمع‌آوری شهادت‌های قربانیان تصویری وحشتناک از زندگی در سایه یک حکومت استبدادی ارائه می‌دهد. قذافی از قدرت مطلق خود برای بهره‌کشی از زنان و مردان استفاده می‌کرد و این سیستم را به عنوان بخشی از حکومت خود گسترش داده بود. بسیاری از قربانیان هیچگاه نتوانستند داستان‌های خود را بازگو کنند، زیرا جامعه لیبی آنها را مقصر می‌دانست. این کتاب نشان می‌دهد که چگونه رهبران مستبد می‌توانند سیستم‌های مخفی برای بهره‌کشی از مردم ایجاد کنند، در حالی که چهره عمومیشان چیزی متفاوت نشان می‌دهد.
اگه به مطالعه تاریخ، سیاست و پرونده‌های جنجالی علاقه دارید، این کتاب یکی از مهمترین آثاری است که می‌تواند دیدگاه شما رو نسبت به دیکتاتوری‌ها تغییر دهد. ممنون که تا اینجای ویدیو گوش کردید. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید.